دادخواهی چیست؟ خانواده‌های دادخواه، کسانی که عزیزان پاره‌های تنشون رو در سالها و سالیان گذشته از دست دادن، جمهوری اسلامی جون عزیز اونها رو گرفت، چه می‌خواهند؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت افسون نجفی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. قبل از اینکه وارد مصاحبه با افسون نجفی بشم به یک نکته اشاره بکنم. با این قضیه خیلی مشکل دارم، از اینکه برخی از رسانه‌ها میان خانواده ها رو به نام عزیزانشون معرفی میکنن یا اینکه میان اون عزیز از دست رفته رو فقط بولد میکنن، در حالی که شخصیت افرادی که در برنامه‌های من شرکت میکنن برای من محترم هستند. من در این برنامه با افسون نجفی که یک دادخواه هست مصاحبه میکنم که دادخواه چیست؟ دادخواه خون خواهر خود حدیث نجفی است. از اینکه برخی از رسانه‌ها میگن خواهر با خواهر فلانی یا با مادر فلانی، با این قضیه من مشکل دارم. گفتم این رو همین ابتدا بگم و میرم سراغ مصاحبه با افسون نجفی. افسون نجفی، در هفته‌های گذشته خیلی سر صدا کردی. اول دو تا مصاحبه کردی. اول فرقه جنون، طرفدارای مسیح علی نژاد و اصلاح طلبا و اینا اومدن قربون صدقات رفتن، حمله به شاهزاده رضا پهلوی کردن. بعد یه دفعه همون اکانت ها اومدن فوشت دادن و ناسزا بهت گفتن. قضیه چی بود؟ من خودم هم نمیدونم واقعا قضیه چی بود، هنوز تو شوکم، ولی خب فکر میکنم که یکم تحقیق کنیم، یکم ببینیم نسبت به نه تنها من، خیلی کسا این کار انجام دادن، متوجه میشیم که دقیقاً مسیرشون چیه و خواستشون چیه. خب چی بود خواستت؟ اول اینو به من بگو. اون مصاحبه چیزی سانسور شده بود؟ اسمی آورده بودی سانسور شده بود، حذف شده بود؟ مصاحبه سانسور نشده بود تو اون بخشش، ولی خب آره مصاحبه طولانی تر بود، کوتاه تر شده بود، ولی اسمی حذف نشده بود. نه. خب چرا اول فکر کردن که تو مثلا داری حمله به شاهزاده رضا پهلوی میکنی، در حالی که مواضع تو فکر گمان میکنم مشخص بود دیگه از همون ابتدا؟ به خاطر اینکه هم مسیر اینی که شما اسم بردی، این حالا پیج نمیدونم چیه یا شخص خاصیه، من نمیشناسم اینی که شما اسم بردین، ولی فکر میکنم که به گونه این شکلی زیاده و اینکه کسایی هستن که تریبون بزرگتری دارن و خودشونو مثلا طرفدار شاهزاده معرفی میکنن. من از طرف اینا حمله بسیار داشتم توی همین 2 سال اخیری که من از ایران، تقریبا 2 سال من از ایران خارجم، حمله داشتم همه جوره و اینکه خواستایی داشتن که من دوست نداشتم. در کنارش حالا این فرقه جنونی که شما میگی اضافه شده و خیلی کسایی دیگه. خب نگاه کن، من یه مقداری گیج شدم. اون صفحه چیزی اسم بردم فرقه جنون، قاعدتا کسانی که ایران ستیز هستن، مقابل من و توی ایرانی ایستادند، مخالف تمامیت ارضی ما هستن، نمیدونم تفکرات 57 و چپ اسلامی و اینجور چیزها رو دارن. اون رو به اصطلاح در سوشال مدیا فارسی بهشون میگن فرقه جنون. اصطلاحی است که به این افراد معلوم الحال گفته میشه. بعد الان چه کسانی، یا میخوای اصلا یه داستان رو بگو، چه کسانی از تو یک سری انتظارات داشتن یا چی بوده قضیه؟ چون الان من خودم هم یه مقداری گیج شدم. اومدن روز اول گفتن که نمیدونم دفتر شاهزاده رضا پهلوی به تو جواب نداده، اون تمام صحبت‌هایی که در اون 2 تا مصاحبه کردیم منظورت شاهزاده رضا پهلوی بوده. بعد هفته بعدش در اون مراسمی که نفتی گذاشته بود که یک عکس مشترک با شاهزاده رضا پهلوی از شما منتشر شد و کنار همسرشون عکس مشترک داشتید. بعد همون اکانت هایی که حالا سایبری هستن، فرقه جنون هستن یا هر چیز دیگه هستن که تا روز قبلش به واسطه اون مصاحبه شما داشتن به شاهزاده رضا پهلوی حمله میکردن و توهین میکردن، اومدن به خود شما توهین کردن. یکم این قضیه رو باز کن تا اصلا اینو فراموش بکنم، واسه خودم مشخص بشه فراموش بکنیم، بیایم برای تعریف از دادخواهی. بذارین اول مشخص بکنم که حال حاضر، اینو بگم که خیال همه راحت بشه، تو حال حاضر الان چهره سیاسی ما، کسی که میتونه با جامعه جهانی، درسته که توی ایران انقلاب صورت میگیره ولی احتیاج به کمک داریم برای استارت خوردن، یعنی شعله انقلاب که شعله ور میشه و به یه آزادی نسبی میرسیم، ما احتیاج داریم به کمک از خارج از ایران و کسی که تا حال حاضر میتونه این کار انجام بده و چهره سیاسی حسن مراوده داره، میشناسه، خیلی از کشور و جامعه جهانی میشناسنش به عنوان یه ایرانی، شاهزاده هستش. اینو اولش بگم.
بذارین بهتون توضیح بدم که چه شکلیه. وقتی که خانواده دادخواهی یا آسیب چشمی یا هر کسی که از جمهوری اسلامی آسیب دیده یا جنایتی صورت گرفته به خانوادهش به خودش از ایران خارج میشه، یه سری آدما که اصلا نمیدونی از کجا شماره شما رو میارن، چجوری ارتباط میگیرن، شروع میکنن با شما تماس گرفتن. من منظورم شاهزاده و طرفدارانش نبود، شاید یه بخشی کوچیکیش بود، ولی خب این دلیل نمیشه که یه کسی مدعی میشه که من طرفدار شاهزاده هستم یا اینکه من با ایشون در ارتباط مستقیم هستم راست گفته باشه. به خاطر اینکه هر کسی تو این تایم یه عکس کنار شاهزاده گرفته، حالا چون ایشون خیلی فعالیت دارن، یه عکسی گرفته و مدعی میشه که من از نزدیک در ارتباط هستم با ایشون، من خیلی خوب میشناسم، من میتونم که نمیدونم صحبت بکنم، شما صحبت بکنین، بگین که دادخواهی چیه، چی میخواین، از این جمله بندی ها که اینو از تمام کسایی که توی شرایط من هستن بپرسیم تایید میکنن. وقتی که از ایران میزنی بیرون، اینا شروع میکنن باهات ارتباط گرفتن و ازت خواسته هایی دارن. شاید حتی اون کسی که ادعا میکنن که فقط شاهزاده رو نمیگم، خیلی حزبای دیگه هستن ادعا میکنن که طرفدارشن، پیروشن، اصلا خبر نداره از این قضیه و خیلی دیکتاتور میگن که این کارو باید بکنی، این کارو باید بکنی، این کارو باید بکنی، اینو باید بگی. وقتی مقاومت میکنیم ما جوانای ایرانی، مخصوصا کسایی که تازه از ایران اومدن بیرون، کسایی هستن که دارن ضد دیکتاتوری میجنگن و زدن از این، کشته دادن، چه میدونم تاوان دادن، نمیتونن بیان زیر بار دیکتاتوری جدید برن. کسی نمیتونه دیکته بکنه که چی کار بکن چی کار نکن، هر کسی میتونه خودش تصمیم بگیره و اینا انقدر کوبنده باهات رفتار میکنن، انقدر دیکتاتوری باهات رفتار میکنن و خواسته هاشون انقدر تحمیل میکنن بهت که تو یه جایی میگی نمیخوام، اصلا نمیخوام این کار رو انجام بدم و شروع میکنن به تهدید کردن. اینکه توی فضای مجازی نمیذاریم مصاحبات پخش بشه، اینکه هشتگ خواهرت رو برمی‌داریم، اینکه اجازه نمیدیم خواهرت بیاد بالا، اجازه نمیدیم اسمی ازش برده بشه، اجازه نمیدیم عکسی ازش شیر بشه، که این کارو کردن. تمام کسایی که تو این اینستاگرام فالوور من هستن، ما یه تایم 1 ماه در تلاش بودیم که هشتگ رو برگردیم. حالا من که زیاد سر در نمیرم، ولی دوستانی بودن که خیلی تلاش میکردن که حالا ایمیلی بزنن، کمکی بخوان از خود اینستاگرام که هشتگ دوباره برگرده و عکس حدیث رو بردن. من الان تقریبا 2 ساله از ایران خارجم، ولی اونجوری که توجه بکنین تازه دارین مصاحبه‌های منو میبینین، در صورتی که من از روزی که وارد ترکیه شدم خیلی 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 زیاد مصاحبه کردم، با هر جایی که فکر بکنیم مصاحبه داشتم، خیلی زیاد صحبت کردم از پیج خودم، ولی هیچ وقت اینا انقدر راه قشنگ میتونن کنترل بکنن، هیچ وقت هیچ صدایی از من نبود، هیچ وقت هیچ صدایی از من نبود. خب نگاه کن، یه مقدار عقب بشین، از کادر نیایی بیرون لطفا. قبل از مصاحبه به افسون گفتم که با دست زیاد صحبت میکنی، گفت آره، بعد فکر نمیکردم انقدر با دست صحبت کنی که کامل از کادر بیاد بیرون. بریم یه مقدار عقب بشین. نگاه کن، بارها در مصاحبه ها، در برنامه هام گفتم آقا ملت، هر کس سیبیل داره باباتون نیست. هر کس یه عکسی با شاهزاده رضا پهلوی داره یا یه پرچم شیر و خورشید داره، پادشاهی خواه نیست، ملیگرا نیست، و یا اینکه شاهزاده مشخص، اطرافیانش مشخص هستند. و تک تک صحبت هایی هم که افسون نجفی داره میکنه، در ابتدای صحبتش گفت که اصلا از نزدیکان شاهزاده کسانی که این صحبت ها رو کردن نبودند. به حالا اگر دوست داشتی میتونی اسم ببری کسانی که صحبت کردن یا اومدن اون تهدیدها رو کردن و اینها، این امکان رو داری که این فضا رو داری دیگه، آزادی بیان هست، میتونید بیای صحبت بکنی. اگر کسی مخالفت باشه یا اینکه بگه نداره، دروغ میاد سند میگه آقا نداره فلان میکنه. آقا چه چیزهایی بهت میگفتن انجام بده و چه خواسته هایی ازت داشتن فرقه جنون؟ فقط اومدم بگم که برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی. این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شد.
بدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌های با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد. مثلا تو اسپیس هایی که یه سری اسپیس ها داشتن توی فضای مجازی، یا یه سری مثلا چه میدونم گفتگوها داشتن که تعداد نفرات زیاد بود، به من میگفتن که باید بیای تو این اسپیس ها. گفتم که اوکی، مثلا من مشکل نشم، چون من اومده بودم فعالیت بکنم. خب من فکر میکردم که قراره که از جنایت جمهوری اسلامی صحبت بشه و اینا. مثلا به من میگفتن که چون در رابطه با شاهزاده صحبت میکنیم، من در رابطه با شاهزاده‌شو میگم، به خاطر اینکه خیلی حزبای دیگه خیلی اسمای دیگه میخواستن که من ببرم. مثلا اسپیس سیاسی، اوکی، موضوع برنامه چیه؟ موضوع اینه که شما باید بیای شعار بدی، شما باید بیای محکم داد بزنی، فریاد بزنی که به غیر از این شخص هیچ کس دیگه ای نباید باشه، به غیر از این شخص هیچ کس دیگه ای رو قبول نداری. تو تمام حزبا اینطوری بود و من گفتم که خب من دادخواهم، من در رابطه با خواهرم صحبت میکنم، در رابطه با جنایتی که جمهوری اسلامی داره انجام میده صحبت میکنم، همینو بس. و این چیزی که شما داری میگی حسن، حتی اگه حق با ما باشه، حتی اگه با ما موافق باشن، از این مدل صحبت کردن و ریاکشن ها ازت متنفر میشن، فاصله میگیرن. ما اگه دنبال اتحادی مثلا نمیتونیم اینجوری صحبت بکنیم. و بعدش یواش یواش، اولش مثلا یکم میگفتن اوکی حالا اسپیس بعدی، ولی بعد دیدم نه، خیلی دارن مثل اینکه خیلی دارن تون میرن و خیلی دارن کوبنده با هم رفتار میکنن. نمیدونم چه کسانی بودن. قاعدتا من خودم به شخص اطلاع نداشتم که 2 سال بیرون از ایران هستید. اگر میدونستم که اگه بیرون از ایران هستید، بدون تردید در ماها و سالهای گذشته به سراغتون می اومدم. اطلاعی نداشتم. یعنی چند وقت پیش اون مصاحبه رو که دیدم، تصور من بر این بود که تازه اومدید از ایران بیرون و به هر حال در هر جناحی، در هر جبهه‌ای، در هر حزبی آدم‌های افراطی هستن. خیلی از اون افراد اصلا پادشاهی خواه نیستن، عوامل جمهوری اسلامی هستن و این گونه خودشون رو پادشاهی خواه معرفی میکنن که بتونن نفاق بندازن. پادشاهی خواه واقعی کسی است که منطق داره، کسی است که درک داره، کسی است که اون استانداردهای اخلاقی رو رعایت میکنه. پادشاهی خواه واقعی، ملی‌گرای واقعی کسی است که بر اساس استانداردهای رفتاری مبارزه میکنه، نه اون افرادی که این کارها رو کردن که واقعا هم نمیدونم که بعد از برنامه از افسون خواهم پرسید. از اطرافیان مسیح علی نژاد در هفته‌های گذشته، کسانی که اون مصاحبه رو انجام دادی و اومدن حمایتت کردن و حمله به شاهزاده رضا پهلوی کردن، بدون استثنا همه از بر و باند فرقه جنون معصومه علی نژاد قمی کلا بودن و چند روز بعدش که مشخص شد تو در کدوم سمت تاریخ ایستادی، اومدن همون افراد شروع کردن به توهین کردن و حرفای جنسی زدن و فحش و اینو دادن که نمیدونم یه سری صحبت‌ها کردن و اینجور چیزها. از اطرافیان مسیح علی نژاد چه حمله‌ای بهت شده؟ اونها ازت خواستن چه چیزهایی رو بگی؟ در این بخش که اصلا مشخص شد دفتر شاهزاده رضا پهلوی و شاهزاده رضا پهلوی اصلا ارتباطی به این افرادی که به افسون نجفی میگفتن چی بگو چی نگو نداشتند. کسانی بودن که معلوم نیست کیان، افسونم اسمی ازشون نبرد. در نتیجه من افراد معلوم الحال در این مصاحبه معرفیشون میکنم، ولی خب اطرافیان مسیح علی نژاد کاملا مشخصن کسانی هستند که مستقیم به مسیح علی نژاد وصل هستند. اونها چه چیزهایی ازت خواستن، چه پیشنهاداتی داشتن و چه وعده‌ای داده بودن و چه چیزهایی گفته بودن بهت؟ اولا که من سر این قضیه خیلی فحش خوردم. یعنی به من خیلی گفتن که نوچه مسیح علی نژاد یا خیلی یا چند خودتو فروختی، به تو هم پول داده، نمیدونم اما بهت یاد داده که برید دادخواهی رو جور دیگه انجام بدی، مثل داداشش که نمیدونم چند میلیارد پول گرفته تو هم بری این کارو انجام بدی. خیلی به من تهمت زدن. من به غیر از این که اولا که از نظر من مسیح علی نژاد حزبی نداره، یعنی ایشون یه خبرنگاره، یه تریبون داره، یه خبرنگاره. من به غیر از این سمت، این جایگاه چیزی رو نمیبینم، یعنی چیزی رو ندیدم. شاید من اشتباه میکنم، دوستانی که این حرفا به من میزنن شاید چیز دیگه ای میدونن از ایشون. ایشون یه خبرنگاره مثل خبرنگارای دیگه که
داره خبرای یه سری کانالا داره، یه سری گروه ها هستن که داره خبر رو هم مردم میگیره و پخش میکنن. حزبی من نمیبینم توی ایشون، ولی دوستان ادعا میکنن که حزب داره. ایشون چند بار منو دعوت کردن به برنامه تبلتشون و من نرفتم، نمیخواستم. اون تایم دوست نداشتم، نمیخواستم که چون انقدر حمله داشت میشد بهم و اصلا دوست نداشتم که این فضا رو بزرگتر بکنم و بیشتر اعصاب خودم رو خورد بکنم. هیچ به غیر از تایمی که توی ترکیه بودم، خب یه سری دوستان زنگ می‌زدن به من و میگفتن که ما میتونیم کمکت کنیم، ما میتونیم شرایطت رو بهتر بکنیم و اینا. خب خودشون رو معرفی میکردن که از طرفداران ایشون هستن، ولی خب از طرف ایشون میگم من فقط چند بار دعوت شدم به برنامه تبلت. یه خانم دیگه ای هم بودن که ادمینشون بودن، ایشون هم چند بار با من تماس گرفتن. میشه اسم خانم رو محبت کنی؟ اگه اشتباه نکنم دلبر یا همچین چیزی، اگه اشتباه نکنم دلبر بود. بله، که با من تماس گرفتن که من توی برنامهشون باشم و خب من جواب ندادم. ولی تایمی که شروع کردن حمله کردن به من خیلی شدید، اون دوستانی که خیلی نزدیک مسیح علی نژاد بودن داشتن سمت و سو میدادن، یعنی داشتن با استوریاشون، کسایی که اصلا هیچ وقت از من اسمی نبرده بودن یه دفعه شروع کرده بودن از من طرفداری کردن، یه دفعه شروع کرده بودن از من استوری گذاشتن که بذارین خودش تصمیم بگیره، چقدر فوش میدین به این بنده خدا. من نه آدم خجالتی هستم، من لایوامو شاید قبلا دو بار در روز لایو میذاشم، الان خب کمتر شده به خاطر اینکه عصبی ام، ولی نه آدم خجالتی هستم، نه آدم بی دست و پایی هستم، نه آدم بی زبونی هستم. اگه بخوام انتخاب بکنم، انتخابم خودم میتونم توی تریبونی که خودم دارم بگم، پس اصلا احتیاجی ندارم کسی بخواد از من دفاعی بکنه یا بخواد استوری بذاره، چون من میدونم این استوریا منظور داره و این استوریا فقط و فقط برای اینه که بخوان اون شکی که توی ذهن مردمه و این فحشا رو من دارم میخورم سمت و سو بهش بدن یا به تایید بکنن. خب یه سوال دیگه ازت میپرسم بعد میام سراغ تعریف دادخواهی. اصلا چرا سمت شاهزاده رضا پهلوی اومدی؟ چرا شاهزاده رضا پهلوی رو تنها آلترناتیو میدونی؟ در این بخش سوالی که ازت دارم، اطرافیان مسیح علی نژاد بعد از اینکه مشخص شد تو سمت درست تاریخ ایستادی، سمت ملت ایستادی و حامی شاهزاده رضا پهلوی هستی، همونایی که خودت هم الان داشتی میگفتی که نمیدونم اول حمایتت کردن بعد شروع به تخریبت کردن و اینجور چیزها، اومدن گفتن که نمیدونم خون خواهرت رو فروختی و به خاطر اینکه نمیدونم به امریکا برسی. آیا خون خواهرت رو فروختی که به امریکا برسی؟ شما یه سازمانی به من محمد عزیز نشون بدین، یعنی معرفی بکنین که شما میری اونجا میگی من خواهر فلانی هم که کشته شده بهت پول میدن. اصلا یه همچین چیزی داریم مگه؟ اصلا یه همچین چیزی هست مگه؟ یعنی جایی مشخص از سازمان مشخصی هست یا یه جایی هست که شما میری میگی من خواهر فلانی هم که جمهوری اسلامی کشته به شما پول میدن؟ یه همچین چیزی خیلی مسخره است. تنها کسایی که تونستن اون تایم برای شرایط حادشون، نه اینکه بخوان از این قضیه استفاده بکنن، یه سری آسیب چشمی داشتیم که باید میرسیدن به یه جایی که عمل بشن، چون باید میرسیدن یه سری دوستان کمک کردن که ویزا واسهشون گرفته بشه. من اگه الان تو امریکا از طرف یعنی اسپانسر شخصیه، یعنی هیچ ارگانی واسه من هیچ ویزایی نگرفته، هیچ ارگانی واسه من هیچ فرش قرمزی پهن نکرده. من 2 سال آزگار 4-5 تا کشور آواره بودم، من تو خیابونم خوابیدم تا رسیدم اینجا. من نمیدونم اینا رو از کجا در میارن، یا آیا واقعا واسه کسی همچین اتفاقی افتاده که فکر میکنن واسه منم تکرار شده؟ من خیلی دوست دارم جواب این سوالو بدونم. سوال بعدی که لابلای صحبتات واسم به وجود اومد که بپرسم ازت اینه که آیا شاهزاده رضا پهلوی به تو پول داد ازش حمایت کنی؟ آیا شاهزاده رضا پهلوی واسه تو رو برداشته و برده امریکا که ازش حمایت کنی؟ چیزهایی که اطرافیان مسیح علی نژاد این روزها در موردت میگن؟ به هیچ عنوان، اصلا به هیچ عنوان، حتی $1 اصلا، نه خود شاهزاده نه اطرافیانش، به هیچ عنوان من هیچ کمکی از هیچ کسی نگرفتم. من اینجا اگه هستم خونه یکی از اتاقای دوستم هستم و شرایطی که اومدم و کاملا گفتم که چجوری اومدم، اصلا متوجه نمیشم که این یعنی چی. خب زنده باد. بیام سراغ
مهمترین بخش مصاحبه که از ابتدای میخواستم بیام، انقدر خوش صحبت هستی و انقدرم گنگ صحبت میکنی که آدم هی واسش سوال به وجود میاد که روشن‌تر بشه، چون یه جاهایی میتونه اگر آدم سوال نکنه یه سوء تفاهمی پیش بیاد که دوباره فرقه جنون طرفداران مسیح علی نژاد، طرفداری که نداره، اونم که گفتی حزب نداره، اینا مسیح علی نژاد نه تنها حزب نداره، حزب داشتن شرایط میخواد، شعور میخواد. این خانم حتی شرف هم نداره که بخواد کاری واسه ایران انجام بده. حتی ابتدایی ترین کاری که بارها گفتم که درسته که سیاست پدر مادر نداره، اما من و تو شرافت که باید داشته باشیم. این خانم حتی شرافت هم نداره. آقا افسون، تعریفت از دادخواهی چیه؟ چه چیزی میخوای از دادخواهی و اصلا این افرادی مثل حامد اسماعیلی و دیگران که در سالهای گذشته دادخواهی رو به سمت منفعت طلبی بردن، شما خانواده‌های دادخواه آیا با این افراد، با این چهره همسو هستید یا خیر؟ اول اینو بگم که این صحبتایی که شما میکنین در رابطه با مسیح علی نژاد من هیچی نمیدونم. من فقط من مسئول گفته های خودم هستم، شما مسئول گفته های خودتون هستید. و حامد اسماعیلی من یه خانواده دادخواه میبینم، من هیچی نمیدونم، چون همونطور که پشت سر من انقدر حرف هست، یعنی حمله‌ای که میشه الان تو این تایم تاریخ، فکر میکنم که واقعا تو یه بخشش که البته واسه دوستان درسته، ولی فکر میکنم که زیاده روی هم شده. من کجاهاش زیاده روی شده افسون؟ کجاهاش زیاده روی شده در مورد حامد اسماعیلی؟ بین دوستان که میرم، کسایی که خارج، من تازه اومدم خارج از ایران، من نمیدونم اینجا چه خبره و اون چیزی هم که تو ایران فکر میکردم وقتی اومدم اینجا دیدم نه، زمین تا آسمون فرق میکنه. یه چیزی رو بذارین رک بهتون بگم، توی ایران تمام ایرانی‌ها تکلیفشون مشخصه و میدونن چی میخوان. جنگ و بحث و تفرقه ایرانی‌های خارج از ایرانن. اصلا این چیزی که وقتی تو ایرانی میای اینجا فرق میکنه، وقتی اینجایی میری تو ایران فرق میکنه. به خاطر همین میگم که من نمیتونم تشخیص بدم، به خاطر همین نمیخوام در رابطه با چیزی که نمیتونم تشخیص بدم صحبت بکنم. و اینکه من خانواده دادخواه هستم و خانواده دادخواهی که همراه خانواده دادخواه ایران هستن، یعنی کسایی که جمهوری اسلامی داره سکوت، یعنی داره خفشون میکنه، نمیتونن صحبت کنن، من همراه اینا هستم و بیشتر دارم تلاش میکنم واسه جنایتی که واسه خواهر خودم اتفاق افتاده. خانواده دادخواه عدالت میخوان، خانواده دادخواه محاکمه تک تک عواملی که باعث این جنایت شده رو میخوان. فکر نمی کنم خواسته خیلی زیادی باشه، این کوچکترین خواسته خانواده دادخواه. و اینکه یه شعار دارم تمام خانواده دادخواه که من فکر میکنم که باید هم عملی بشه، نه میبخشیم نه فراموش میکنیم، نه فردای آزادی ما کسی رو میبخشیم، نه دلمون به حال کسی میسوزه، نه اینکه فراموش میکنیم. همه تک تک باید مجازات بشن. مجازات یا دادگاهی؟ مجازات باید بشن. دادگاهی که مثلا منظورتون چیه؟ دادگاهی از یعنی اینکه مجازات، وقتی میگی مجازات بشن یعنی اینکه افراد، خانواده ها خودشون برن عوامل رو پیدا بکنن و اعدام کنن، تیربارون کنن. وقتی میگیم که دادگاهی بشن یعنی در یک دادگاه عادلانه‌ای شرکت بکنن، اون دادگاه حکمی رو صادر بکنه و بر اساس اون حکم اون شخص که مرتکب قتل شده به مجازاتش برسه. نه جناب تنگستانی، نه این صحبت شما، نه اون صحبت شما. صحبت من نیست. سوال نه من سوال پرسیدم، گفتم تعریفت چیه از مجازات؟ من این بین این دوتا رو میخوام. درسته باید دادگاه تشکیل شده باشه، این که نمیشه مثل این قارنشینا بدوی تو خیابون این کارو بکنی، ولی دادگاه باید تشکیل بشه، ولی قاضی نباید حکم بده. خانواده دادخواه باید مجازات خودشون بخوان و فکر میکنم خانواده دادخواه اشد مجازات رو میخوان. اینجوری نباشه که ما امروز با قانون جمهوری اسلامی جوونامون رو از دست بدیم، قربانی بکنن، فردا قانون حقوق بشر بیاد تصمیم بگیره که قانون حقوق بشر که خیلی ملوه واسه خیلیا بیاد واسه عوامل جمهوری اسلامی تصمیم بگیره. نه، من اینو قبول نمیکنم. زنده باد. سال آخر رو ازت دارم، قبل از که سال آخر رو بگم چند تا کامنت باید بدم. اون قانون حقوق بشری که گفته یه سری شعارهای سانتیمانتاله که افراد سودجو، منفعت طلب و اونایی که دنبال فاند و باند و اینها هستند و دنبال بقای جمهوری اسلامی هستند به دنبال اون چیزها هستند. به
کسانی که مخاطب مجله تصویری سینما ریکس و برنامه‌های من هستن میدونن که اصلا تعارفی ندارم، خیلی با صراحت صحبتم رو میکنم. اگر احساس میکردم که افسون داره وسط بازی میکنه، مخصوصا اونجایی که در مورد مسیح علی نژاد یا حامد اسماعیلیون صحبت کرد، خیلی قشنگ استاپش میکردم، صداشو میگرفتم، بهش میگفتم که داری وسط بازی میکنیم. خیلی صادقانه صحبت کرد، خیلی بدون ریا حرف زد، گفت که آقا من نمیشناسم، من تازه اومدم بیرون، آگاه نیستم، تنها چیزی که آگاه بودم که من و خانواده‌ام کنارش ایستادیم شاهزاده رضا پهلوی بوده. اصلا هم به این ربط نداره که من ملی‌گرا هستم، پادشاهی خواه هستم، طرفدار شاهزاده هستم یا نه. اگر با توجه به گارد و با توجه به اون پوزیشنی که در سالها و سالیان گذشته نسبت به فرقه جنون و اصلاح طلب‌ها داشتم، اگر درصدی احتمال میدادم که داره وسط بازی میکنه و میخواد هم طرف شاهزاده رو داشته باشه هم طرف افراد سودجویی مثل مسیح علی نژاد، مطمئن باشید همونجا مقابلش ایستاده بودم و کم بهش میگفتم این فرد صادقانه صحبت کرد. خیلی خوبه از این که آدم ها صادق باشن، خیلی خوبه از این که آدم ها بگن آقا من با فلانی هستم، فلانی رو میپسندم، رهبر برای من شاهزاده رضا پهلوی است، در مورد فلانی هم نظری ندارم چون نمیشناسم، همونطور که در مورد من حاشیه است در مورد اون هم میتونه باشه. این که انتقال داد به این که در آینده آگاه بشم بعد قضاوت بکنم قابل تحسین، واسه من قابل احترامه. چند تا نکته دیگر رو میگم بعد میرم واسه سوال پایانی که از افسون نجفی دارم. خانواده دادخواه ملت خانواده دادخواست، خانواده دادخواه تئوریستیان نیست، خانواده دادخواه نظریه پرداز نیست، خانواده دادخواه نمیدونم فعال چند دهه سیاسی نیست که انتظار خیلی چیزها رو ازش داشته باشیم. بیایم به افراد به همون اندازه احترام بزنیم. خانواده دادخواه عزیز از دست داده، پاره تن از دست داده. خانواده دادخواه تا قبل از اینکه اون حکومت نکبت پاره تنش رو بگیری یک شهروند عادی و در خوشبینانه ترین حالت ممکن یک شهروند نگران، شهروند سیاسی یا شهروند پرسشگر بوده. خانواده دادخواه تئوریستیان نیست که تک تک صحبتاش رو بیایید بگیرید، سودجویی بکنید، منفعت طلبی بکنید و حتی بچه‌هایی که تفکرات ملی گرایانه دارن بیان به نفع تفکرات ملی گرایانه بخوان از خانواده دادخواه نظریه پرداز و تئوریستیان و اینجور چیزها بسازن. اجازه بدید خانواده دادخواه همون خانواده دادخواه باقی بمونه. دادخواهی اتفاق خیلی بزرگی است که باید رقم بخوره. دادخواهی این نیست که بیایم یارگیری و یارکشی و اینها نیست. اصلا این صحبت ها نیست. حداقل در بخش ملیگرایی و پادشاهی خواهی بنا به استانداردهای اخلاقی که شاهزاده رضا پهلوی به کرات تکرار کردن، این چیزها در بخش ملی و ملیتی ما وجود نداره. اون مال افراد سودجو و منفعت طلب و فاندیا و باندیا و اینجور چیز هاست. در ماها و سالهای گذشته اونقدر فضا رو به شکلی برخی پیش بردن که نمیدونم، بعد میگیم که چرا فلان آسیب دیده چشمی داره وسط بازی میکنه. به خاطر اینکه آقا بیشتر از حدش بهش تریبون داری میدی، بیشتر از حدش ازش انتظار داری. از یک آسیب دیده چشمی، از یک داغدار، از یک خانواده دادخواه به اندازه‌ای که هست باید انتظار داشت. کل صحبت من این. سوال پایانی که ازت دارم، تعریفت از ملیگرایی چیست و چرا شاهزاده رضا پهلوی؟ من که توی ایران بودم که جناب تنگستانی توی ایران بودم، خب طرفدار بودیم، همونطور که میبینین حدیثم شاهزاده رو فالو داشتن و خب مناسبت هایی که بود توی ایران بودیم، تولدایی بود. اگه جشن یه جشنی هستش اسمشو الان حضور ذهن ندارم، یکم ضعیفم توی اسم. 13 بدر منظورته؟ نه یه جشنی بود که هر چند سال یه بار گرفته میشد، اون تایمی که ایرانمون آزاد بود. اینا رو ما مناسبت ها رو خیلی دوست داشتیم، خودمونم جشن میگرفتیم، استوری بود میذاشتیم، طرفدار بودیم. ولی خب تایمی که ما رو گرفتن خودشون از توی اینستاگرامای ما، خب میدونی 6 ماه دست وزارت اطلاعات بود، آنفالو کرده بودن. بعد اون قضیه خب تا تایمی که من بیام بیرون، چون اینستاگرام دستشون بود، من هر کیم که فالو میکردم آنفالو میکردم. بعد من اومدم ترکیه، گفتم اوکی من خیلی دوست دارم که شاهزاده رو ببینم و امثال همین عزیزانی که حالا بعدها شاید الان شرایطش نیست که بخوام اسمی ازشون ببرم، به خاطر اینکه آدرس تمام خانواده منو تو ایران میدونن و واقعا آدمای خطرناکی هستن. به همین دلیل
وقتی که اومدم خیلی با من بازی کردن، به من گفتن که شاهزاده فلان کشور اروپایی ما اوکی کردیم ببینیم، بعد 3-4 بار این کارو کردن و دقیقه 90 کنسل کردن. روزی که من واقعا دیگه عصبانی شده بودم و گفتم که این اتفاق واسه چی داره میفته، به من گفتن که ایشون با تعداد محدودی ملاقات میکنن، ایشون نمیتونن با شما ملاقات بکنن. یه لحظه افسون، این افراد با گذشت زمان واسط اثبات شد این افراد اصلا با شاهزاده ارتباط داشتن یا خیر؟ این افراد با شاهزاده 90%شون ارتباط نداشتن، ولی جناب تنگستانی اون 10 ببینین الان از شما، از اکثر کسایی که شاهزاده رو خیلی میبینن یا اینکه از قدیم میشناختن صحبت بکنین، یه کلمه تکراری دارن که شاهزاده خودش آدم خوبیه، اطرافیانش آدمای بدیه. من نمیخوام اینو تایید بکنم یا تکذیب بکنم. اطرافیان شاهزاده آخه نه نگاه کن داریم وارد یه بحثی دیگه میشیم که الان بگه من چند تا سوال ازت بکنم باز میگی به این خاطر که من تازه اومدم بیرون اطلاعاتی ندارم. خب اطرافیان شاهزاده آدمهای بدی نیستن. اگر ما شاهزاده رو قبول داریم، قاعدتاً اطرافیان شاهزاده رو من و تو که انتخاب نمی‌کنیم، خودشون انتخاب میکنن. خود شاهزاده تصمیم میگیرن که چه کسی اطرافش باشد، چه کسی در دفترش باشد، چه کسی باهاش همکاری بکنه، چه کسی نکنه. افرادی هم که دارن فعالیت میکنن و همکاری میکنن افراد مشخصی هستن. امیرحسین اعتمادی، سعید قاسمی نژاد و چند نفر دیگه ای هستن که عمومی هستن، دارن فعالیت میکنن. بچهای نفتی هستن که شما میهمانشون بودی، میزبان شما بودن چند هفته پیش. اطرافیان شاهزاده اینا هستن که خود شاهزاده تصمیم گرفته و من و تو هم به عنوان یک شهروند ایرانی، به عنوان کسی که شاهزاده رضا پهلوی رو قبول داریم، قاعدتاً میپذیریم که آقا این استقرار رو این شخص داره که چه کسی اطرافش باشه چه کسی نباشه. من و تو که نمیتونیم مثل این میمونه که من بیام به شما بگم من برای تو میخوام انتخاب کنم با تو با کی ارتباط داشته باشی که با کی به من ربطی نداره. اون اگر کامنتی در مورد این داری بده، اگر نه پاسخ سوالمون بده که چرا تعریفت از ملی گرایی چیه. و ما یه دفعه همینجوری شروع کردیم به صحبت کردن. این کلمه از کجا داره میاد؟ از خود این آقایون یا خانمایی داره میاد که ارتباط میگیرن، به خاطر اینکه شاید توی درجه 3-4 ارتباط با شاهزاده باشن ولی یه جوری خودشون رو معرفی میکنن که تو درجه، یعنی توی رده لول 1 هستن یا هر روز دارن شاهزاده میاد، یا اگه بخواد تصمیم بگیره شاهزاده با این آقایون و خانوما مشورت میکنه. شما نذاشتی من حرفم تموم بشه. به خاطر همین من یکم کشیده بودم کنار. من از روز اولی هم که اومده بودم از ایران خارج شده بودم گفته بودم که اصلا نمیخوام، فقط میخوام دادخواهی بکنم، ولی تفکرات توی ایران کاملا فرق میکنه. تا حدی درسته واسه مسیری که داریم میریم، ولی وقتی میای بیرون میبینی که واسه بعد آزادی احتیاج به جامعه جهانی داری و احتیاج به یه نماینده داری که خیلی ساله داره فعالیت میکنه، چهره سیاسی هست، میشناسنش و از همه مهمتر اعتبار داره. و اینکه چیزایی که من پشت پرده اینجا دیدم، توی ایران دیدم و تلاش ها و پول هایی که داره خرج میشه که یه سری آدم ها بیان روی کار و دوباره ما بدبخت‌تر شیم. من دوست دارم که یه پدر دلسوز ایرانی رأس کشورم باشه. و یه چیزی رو هم بگم بهتون، جمهوری اسلامی سالها با ما جوری رفتار کرده که یعنی به ما اینو توی مغز ما فرو کرده که خیابون مال منه، کوچه مال منه، حتی پولی خونه‌ای که توش زندگی میکنی پول دادی خریدی واسه منه. انگار ایران شده واسه جمهوری اسلامی. ولی من با خود شاهزاده هم که صحبت کردم اینو گفتم جمهوری اسلامی داره جور رفتار میکنه که ارث باباشه ایران، در صورتی که اصلا معلوم نیست از کجاست و یه ایرانی نیست. ولی من خواهش میکنم از شما که مشتتون رو بزنین رو میز و بگین ارث پدرمه، من میخوام اگه آبادی قرار اتفاق بیفته من میتونم انجام بدم. خب سوال آخری که از یه سوال آخرم ازت بپرسم و بعد جمله آخرت رو ازت بگیرم. اگر حدیث نجفی هم زنده بود آیا میخواست که شاهزاده رضا پهلوی این پدر نازنین و مهربان برای ایران پدری کند؟ مسلما از اینستاگرامش که خیلی تایم طولانی فالو داشتن کاملا مشخصه. فکر میکنم که بله. اوکی، 1 دقیقه صحبت پایانی، هر چی دوست داری بگو.
از همینجا میخوام با اون دسته آدمایی صحبت بکنم که به خانواده من و خواهر کشته شده من توهین میکنن. بذارین کاملا واضح بگم که من خون خواهرمو نمیفروشم، شما کاسه داغ‌تر ازش نمیتونین بشین. اون اندازه‌ای که شما ادعا میکنین که درد دارین و ناراحت و نگرانین که خون خواهر من پایمال بشه، منی که خواهرم جزئی از وجود منه و کشته شده، مطمئن باشین خیلی دردم از شما بیشتره. دو اینکه میخوام از همینجا اعلام بکنم که یه سریا هستن که دارن تفرقه ایجاد میکنن و دارن خانواده دادخواه آسیب چشمی زندانی سیاسیش میکنن. از همینجا میخوام که به عزیزای همدردم دارم میگم که خواهش میکنم که با هم اتحاد داشته باشیم. ما همه کسایی هستیم که مورد جنایت جمهوری اسلامی قرار گرفتیم و درد شما، درد من، درد کسی دیگه نه بیشتره نه کمتره. خواهش میکنم که اتحاد داشته باشیم. زنده باد. و صحبت پایانی آقا، یاد خاطره تمام جانباختگان کشور عزیزمون، کسانی که در 45 سال گذشته جمهوری اسلامی جونشون گرفته، گرامی باد. و باز هم تکرار میکنم، خانواده دادخواه خانواده دادخواست، خانواده دادخواه تئوریسین نظریه پرداز، فعال سیاسی نیست. بخش عظیمی از خانواده های دادخواه تا قبل از این که این اتفاق ناگوار برای عزیزشون بیفته یک شهروند عادی بودند. خانواده ها آسیب دیدگان چشمی، حتی زندانیان سیاسی، افراد رو به اندازه خودشون بشناسیم، به اندازه خودشون، حتی اگه تفکرات ملی دارن. صرفا چون یه نفر تفکر ملی داره دلیل بر این نیست که بخوایم بیایم از اون کانسپتی که هست یا از اون اندازه‌ای که هست بزرگتر نگاهش بکنیم. خیلی خوشگله که افراد رو به اندازه خودشون ما دوست داشته باشیم و به اندازه خودشون بشناسیمشون، همونطور که ایرانمون رو به اندازه خودش دوست داریم. ایران خیلی بزرگ، ماندگار و عظیمه، نمیشه که کوچیک دوستش داشت و اینجور چیزها. در نتیجه آقا نیایید انتظارات بیش از حد نداشته باشید که نمیدونم یه دادخواه، یه زندانی سیاسی، یک کسی که آسیب دیده چشمی تئوریسین باشه، نظریه پرداز باشه. نه آقا، شهروند عادی جامعه به شهروند عادی نیاز داره، به روزنامه‌نگار نیاز داره، به فعال سیاسی نیاز داره، به پرستار، به معلم، به نمیدونم سرایدار، به خیلی چیزها ما در جامعهمون برای ساخت فردای ایرانمون نیاز داریم. خیلی خوشحالم که داخل این مصاحبه مشخص شد کسانی که داشتن سوء استفاده می‌کردن یا می‌خواستن سوء استفاده کنن از خانواده نجفی چه کسانی بودن یا چه چیزهایی بودن. حالا یک بخشی هم که اون افراد یا حالا سایبری های جمهوری اسلامی در لباس پادشاهی خواه بودن یا اون بخش نمیدونم افراطی و اینو که من نمیشناسمشون، درکی ازشون ندارم. و در پایان، ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه: شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی. این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌هایی با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد.